در این مهم این است که ما توجه کنیم به این که پیام شهیدان چیه. این مهم. پیام شهیدان به ما چیه؟ و یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. این پیام شهیدان. همه تلاش دشمنان، امروز دشمنان ملت ایران، حالا همه تلاششون در جنگ نرم چیه؟ اینه که ملت ایران رو اندوهگین و ناامید و ترسیده و اینا بکنن، وادار کنن ملت ایران مایوس باشه، بترسه از ورود در میدان. پیام شهدا نقطه مقابل اینه: الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. خوف و حزن برداشته است در میدان شهادت. این پیام روز اول شهیدان نیست که خیال کنیم حالا مثلا 30 ساله 35 ساله شهید شده. نه، این پیام همیشگی شهیدانه. یعنی اونا در جوار قدس الهی و نعمت الهی هم که هستن مرتب دارن به ما پیام میدن، بشارت میدن: یستبشرون بالذین لم یلحقوا بهم من بعدهم الله خوف علیهم ولا هم یحزنون. این پیام شهداست. اگر وارد میدان مبارزه بشیم، یعنی همون چیزی که دشمنان ما از اون میترسند و واهمه دارن، باید بدانیم که خدای متعال بیم و ترس و اندوه رو از ما دور میکنه.